تا حالا پیش اومده یک کانکتور یا میکروسویچ کوچیک خراب بشه و فکر کنی بدون دستگاه حرفه‌ای نمیشه عوضش کرد؟ تعویض کانکتور و میکروسویچ ظریف یکی از کارهاییه که معمولاً همه ازش میترسن، چون فکر میکنن بدون تجهیزات حرفه‌ای نمیشه انجامش داد. توی این ویدیو بهت نشون میدم چطور با ساده ترین وسایل، حتی بدون هیتر و ابزار گران قیمت مثل یک حرفه‌ای، تعویضش کنی. حتی خیلی از مواقع استفاده از هیتر باعث خرابی و ذوب شدن قطعه هم میشه. قول میدم تا آخر ویدیو خودت از نتیجهش شگفت زده بشی. اگه عضو کانال ما نیستی حتما اونو سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی و اگه این ویدیو هر چند جزئی به کارتون اومد اونو لایک کنید. ممنون از شما.